بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام خدمت یکایک شما شنوندگان عزیز و گرامی و همیشگی برنامه‌های رادیو سراسری معارف. امیدوارم هر کجایی که هستید و صدای ما رو میشنوید حالتون خوب باشه. با یکی دیگر از برنامه‌های فقه پویا در خدمت شما عزیزان هستیم. در این برنامه می‌خوایم موضوع بررسی فقهی و حقوقی ابعاد گوناگون هوش مصنوعی رو به بحث و گفتگو بنشینیم با مهمانان محترمی که در استودیو حاضر هستند. امیدوارم که شما بزرگواران و عزیزان هم بتونید تا انتهای برنامه ما رو همراهی بفرمایید. در خدمت مهمان بزرگوار برنامه جناب حجت الاسلام المسلمین آقای دکتر سید امیر سخاوتیان هستیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما، خیلی خوش آمدید. من هم خدمت جناب عالی و همه عزیزانی که صدای ما رو میشنوند و همچنین برادر عزیزمون کارشناس برنامه عرض سلام و ادب و احترام دارم. خیلی متشکرم جناب استاد سخاوتیان، استاد حوزه و هیئت علمی دانشگاه آزاد اسلامی قم و مسئول راه‌اندازی دانشکده مطالعات بنیادین هوش مصنوعی هستند و در این سالها مقالات و یادداشت‌های مختلفی را پیرامون این موضوع تألیف کردند. در خدمت مهمان دیگر برنامه هستیم جناب حجت الاسلام المسلمین آقای دکتر حسین اندلیب. سلام عرض می‌کنم خدمت شما، خیلی خوش آمدید. بنده هم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت حضرت عالی و همه شنوندگان محترم و کارشناس محترم برنامه. برادر عزیزم جناب حجت الاسلام المسلمین آقای دکتر سخاوتیان، امیدوارم که مباحث خوبی رو با هم داشته باشیم. بله، سپاسگزارم از حضور شما جناب آقای دکتر اندلیب، استاد حوزه و هیئت علمی دانشگاه آزاد اسلامی قم و مسئول راه اندازی دانشکده سبک زندگی اسلامی هستند و سالها مقالات و یادداشت‌های گوناگونی رو پیرامون این موضوع تألیف کردند. شنوندگان عزیز توجه داشته باشید که ما در برنامه گذشته پیرامون شخصیت حقوقی و قابل اعطای به سیستم‌های هوش مصنوعی صحبت کردیم و اینکه چه میزان از این شخصیت رو میتونیم به هوش مصنوعی اعطا کنیم. از نظر فقهی و از نظر حقوقی بررسی کردیم و گفتیم با توجه به اینکه نگاه ما به هوش مصنوعی متفاوت هست، اعطای شخصیت به هوش مصنوعی هم متفاوت خواهد بود. در این برنامه می‌خوایم پیرامون موضوع جرائم عمد هوش مصنوعی صحبت کنیم. صحبتم رو با آقای دکتر اندلیب شروع میکنم. جناب آقای دکتر، از نظر حقوقی جرائم عمد چیست؟ چی هستن که اصلا ما بهش جرائم عمد گفته میشه؟ بله، با تشکر از حضرت عالی خدمت شما ارشد. ما برای اینکه جرم عمدی رو از منظر قانونگذار ایران متوجه بشیم باید به ماده 290 قانون مجازات اسلامی مراجعه کنه. بله. قانونگذار جنایاتی رو که در این قانون و در این ماده قانونی ماده 290 برمی شمارد میگوید این جنایات عمدی است. یکی این که مرتکب با انجام کاری که قصد جنایت بر فرد یا افراد معین یا بر فرد یا افراد غیر معینی رو داشته باشه و در عمل هم اون جنایتی که در قصد داشته اتفاق بیفته و واقع بشه. حالا ابزاری که برای این جنایت داره و کاری که انجام میده اصطلاحاً رفتار مادی جرم میخواهد نوعاً کشنده باشد یا نباشد. مهم اون قصدشه که قصد جنایت داشته باشه. بله. دوم میگوید که مرتکب عمدن کاری انجام دهد که موجب جنایت می شود. اصطلاحاً میگن نوعاً کشنده باشد یا نوعاً سبب جنایت شود، هرچند که قصد جنایت نداشته باشه. بله. این فرد در یک درگیری عصبانی میشه، با یک بیل به جمجمه طرف مقابل میزنه. خب این نوعاً کشنده است دیگه، ولو اینکه قصد جنایت نداشته باشه، فعلش نوعاً کشنده است. بله. قسمت سوم میگه هرگاه مرتکب قصد ارتکاب جنایت واقع شده یا نظایر آن رو نداشته باشه، این کارم نوعاً کشنده نباشه. پس چی؟ نسبت به این فرد به خاطر ضعف، پیری یا بیماری کشنده حساب بشه. یه کسی که ناراحتی قلبی داره، ما اون رو با یک حرکت
نابهنگام یک دفعه بترسونیم به او شوک وارد شه و ایست قلبی کنه. نسبت به این فرد نوعاً کشنده است ولی نسبت به افراد دیگه کشنده نیستش. و میگوید هرگاه مرتکب قصد ایراد جنایت واقع شده یا نظایر آن را داشته باشد بدون آن که فرد معینی مقصود وی باشد در عمل هم جنایت یا نظیر اون واقع شه، مثل بمبگذاری در اماکن عمومی. طرف نمیدونه چند نفر ممکنه کشته شن، شاید هم هیچ کی کشته نشه، یعنی سریعا نیروهای امنیتی مدیریت کنن صحنه رو، همه رو خالی کنن از صحنه، ولی این کاری که انجام میده مبتنی بر عنصر عمد خواهد بود. حالا یه تبصره هایی هم داره که ما بعداً خدمتتون عرض. بسیار متشکرم و ممنون از طرح بحثی داشتید جناب دکتر سخاوتیان. جرائم عمد از نظر اسلامی و از نظر فقه اسلامی به چه چیزهایی گفته میشه؟ ما وقتی که به آثار فقهی نگاه میکنیم، جرائم عمدی که گفته میشه نوعی فعله، یعنی در حقیقت باید بگیم افعال عمد به چی گفته میشه. وقتی که فعل عمدی رو شناختیم، اون چیزی که برخلاف هنجارها و نظام فقهی حقوقی باشه خود به خود سر از جرم در میاره. بله. ما وقتی که صحبت از عمد میکنیم میگیم فعلی عمدن رخ داد، این فعل عمدی است، درش قصدیت شرطه، یعنی شخص قصد میکنه که این کار رو انجام بده و انجام میده. وقتی که ما قصدیت رو مطرح میکنیم درش اراده و اختیار شرط، یعنی اگر شخص اراده نداشته باشه یا اختیار نداشته باشه نمیتونیم به اون فعل بگیم فعل عمدی. اختیار نقطه مقابلش چی میشه؟ چند حالت داره، گاهی اوقات جبریه، گاهی اوقات اضطراریه، گاهی اوقات اکراهیه. اینها هیچ کدوم در فضای عمد نمی گنجه، یعنی فعل شخص رو ما نمیتونیم به افعال عمدی متصف کنیم. حتی در بعضی از حالاتش ممکنه یک کار عمدی اتفاق بیفته از روی اکراه باشه، ولی اتصاف عمد به اون صورت نمیگیره. این فضا رو ما وقتی در نظر میگیریم، افعالی که ما بهش میگیم عمد، شخص در داخل اون با اختیار خودش، با اراده خودش کاری رو انجام میده. جرائم عمدی هم از این سنخن. شخصی که دست به جرم میزنه و جرم عمدی تلقی میشه، یعنی با قصد و اختیار خودش دست به این فعل زده. بله. در نتیجه باید عواقب و مجازات‌های مربوط به اون حالت عمدی خودش رو هم بپذیره. همین مطلب در مسئله هوش مصنوعی باید دقت کنیم، ببینیم که آیا مسئله عمد و اراده و اختیار در هوش مصنوعی هم تحقق پیدا میکنه یا نه. بله. مثالی میزنیم. فرض کنید یک نفری مربی کودک داشت کودکی رو خواب میکرد توی مهد کودک و در حین خواب کردن این کودک خودش خوابش برد و بعد هم افتاد رو سر این کودک و کودک فوت شد. بله. حالا سوال اینجا میشه، اینجا این مربی عمدن باعث خواب رفتن خودش شد و باعث مرگ این کودک شد یا سهوا؟ اگر اختیار ما براش قائل بشیم بگیم با اختیار خودش این اتفاق افتاد، خب میشه عمدی، با اراده و اختیار خودش. در حالی که هممون هم میدونیم خیلی آدم مرتبی بود، منظمی بود، داشت بچه رو خواب میکرد، بچه 6-7 ماهه تو مهد کودک بود، داشت خوابش میکرد و خودش اتفاقی خوابش برد. این خواب رفتنش و افتادنش روی بچه به خاطر اراده و اختیار خودش نبود، یک کار بی اختیار بود. در اینجا دیگه نمیگیم این جرم عمدیه، چون غیر ارادی بوده. غیر ارادی بوده. مثال زیادم داریم. مثلا یک نفری فوت شد، یکی دیگه اومده توی خواب اونو داره خواب میبینه، میگه من قاتلشم. توی خواب صحبت کرد، اصلا صحبتش ارادی نیست، نمیتونیم بهش استناد بدیم. همین مطلب توی فضای حقوقی هم پررنگه. شما اومدید به یک نفر دارویی تزریق کردید که ازش اقرار بگیرید. این دارو اون شخص رو از اراده خارج کرده، اقرار میکنه به برخی از مسائل. هیچ کدوم از این مسائل در دادگاه اعتبار نداره. چرا؟ چون با اراده و اختیار خودش نبود، از اختیار خارج شده بود، از اراده خارج شده بود.
به یک مجموعه چیزها، جرائم یا اتفاقات اقرار کرد و دادگاه هم جمله‌ای که میگه که چون با اختیار خودش نبود، با اراده خودش نبود، تحت فشار بود یا هر چیزی بود، پس این اقرار باطل است، استناد بهش نمیده. پس در مباحث عمد ما دو تا مؤلفه خیلی مهم داریم، اراده، اختیار، که حاصلش میشه قصدیت. شخص قصد یک فعلی رو میکنه. بسیار متشکرم و ممنونم از شما جناب آقای دکتر اندریب. آیا با توجه به تعریفاتی که فرمودید درباره جرائم عمد در حقوق مدنی، آیا میتوان به هوش مصنوعی جرائم عمد رو منتسب کرد یا خیر؟ بله، من یه نکته رو توضیح بدم قبل از اینکه سوال شما رو پاسخ بدم. در مباحث حقوق جزا یک مقدار مباحث با اون چیزی که آقای دکتر سخاوتیان فرمودن متفاوته. بله. ببینید، ما در تعریف عمد یا جنایات عمدی با توجه به ماده 290 قصد فعل رو لازم نداریم حتما لزوما، بلکه اگر رفتار نوعاً کشنده باشد ولو اینکه قصد قتل هم نداشته باشد، قصد جنایت هم نداشته باشد. مثال زدم، این فرد عصبانیه، قصد کشتن این طرف رو نداره، عصبانی شده با بیل زد در گیجگاه این فرد، اینجا اون قصد رو نداره. ببینید، ما یه دقتی باید داشته باشیم در عالم حقوق. ما این قصد رو در مباحث کیفری به سوء نیت عام و سوء نیت خاص تقسیم میکنیم. سوء نیت عام یعنی همون که این فرد اراده داشته باشد، قصد جنایت داشته باشد. سوء نیت خاص مقید به نتیجه است. در جرائمی که مقید به نتیجه است، یعنی تا زمانی که این فرد کشته نشود قتل صادق نیست. در جرائم مقید به نتیجه باید اون نتیجه محقق شد. در کلاهبرداری مثلا میگیم تا زمانی که تحصیل مال اتفاق نیفتاده باشد میشه شروع به کلاهبرداری. در جرم سرقت میگیم تا مال از تحت ید فرد مالک خارج نشود میشه شروع به سرقت. سرقت تام نیست. خب سرقت بهش اطلاق نمیشه. بله، میگیم در جرمشون شروع به سرقت که جرمش و مجازاتش متفاوت از سرقت تامه، از کلاهبرداری تامه. در اینجا این قصدی که آقای دکتر سخاوتیان میگن یعنی فرد با اراده و اختیار در شرایط روانی اصطلاحاً مختار باشه. بله، اینو ما هم قبول داریم که مختار باشه، ولی این که قصد انجام جنایت داشته باشد نه، لزوماً قصد انجام جنایت لازم نیست. اگر اون فعلش و رفتارش نوعاً کشنده باشه، ولو این که نه نوعاً نسبت به همه افراد. در اون قسمت بند پی ماده 290 میگه نسبت به این فرد به خاطر شرایط خاصش، چون بیماری قلبی داره، این بیچاره مثلا قصد قتل نداره، قصد جنایت نداره، مراد و مختارش هم اصلا این نیست. به تعبیر فقهی ما قصده لم یقع و ما وقع لم یقصد، ولکن اینو قانونگذار ما جنایت عمدی میدونه. اینو جنایت عمدی میدونه. آقای دکتر، پس مورد بحث این تکه نبود. بحث اینه که فعل از افعال اختیاری باشه. بله، فعل باید از افعال اختیاری باشه. آره، ببین فعل باید از افعال اختیاری باشه، ولی حتما لزوما قصد جنایت لازم. بحث ما وارد بحث جرایم نشده. آره. نکته اینجا بود، گفتیم که فعل از افعال اختیاری باشه. بله، مثلا شخص اومده بیلو گرفته میخواد بزنه، قصد کشتن نداره، ولی به هر این زدن فعل اختیاری خودشه. بله اینو ما نکته بحث بنده اینجا بود. من گفتم شاید نه اون بحثی که شما گفتید شاید یه وقتی گفتم برای شنونده ما این براش تو ذهنش ایجاد شه که دلیلش میکنیم. فعل از افعال اختیاری و با اراده شخص باشه. ولو اینکه فرد قصد جنایت نداشته باشه. اما اگر نوعاً به جنایت ختم میشه بازم جزء جرم. پس نگاه شما نگاه فعلیه، آقای دکتر نگاه فاعلی رو مد نظرشون. ما الان به یه توافق رسیدیم. بله. الان با توضیح که دکتر سخاوتیان فرمودن به یه توافق رسیدیم و اینم برای تنویر ذهن مخاطب محترمه که حتما نباید قصد جنایت رو داشته باشه. رفتار نوعاً کشنده ولو نوعاً نسبت به شرایط خاص مجنیون علیه کفایت میکنه برای اینکه ما اون رو فعل عمدی بدونیم. بله. خب در پاسخ به سوال حضرت عالی از نظر قصد که خب اینجا در ماده 290 بیان کرده بود، ولی من میخوام با توجه به سیستم های مبتنی بر هوش مصنوعی یه بار دیگه بازخوانی کنیم. ببینید، یه وقتی خسارت عمدی که میخواد انجام بشه
فرماندهنده، اون کسی که این سیستم هوشمند مبتنی بر هوش مصنوعی رو تعبیه کرده، قصد داره از طریق این ربات بی تقصیرش یک خسارتی رو وارد کنه، ولی ربات خودش سرپیچی میکنه و یه خسارت دیگه ای رو انجام میده. مثلا این ربات تعریف شده که این دیوار رو خراب کنه، 10 تا دیوار دیگر رو خراب میکنه. بله. همون ما قصده لم یقع و ما وقع لم یقصد. یعنی اون سازنده، اون مهندس، اون شرکت قرار بود که این ربات دیوار A رو خراب کنه، رفت دیوار B و C و D رو خراب کرد. شنونده بحث ما اینو دقت کنه که ما حرف خسارت رو میزنیم ذهنش به مسئولیت مدنی نره ها. ما چون خسارت عمدی رو تحت تعریف تخریب عمدی و جرم میدونیم ها. یه وقتی خواننده این مباحث در فضای مجازی و شنونده رادیو معارف دوچار این اشتباه نشه که خب چرا وقتی خسارت دارید میگید دارید کیفری بحث میکنید، چرا خسارت عمدی اگر باشه میشه تخریب عمدی و موضوع ما اینجا تخریب عمدی. خب اگر این تخریب عمدی که فرماندهنده از طریق یک ربات آسیب رسان وارد میکنه، یعنی دنبال این است که یک تخریب عمدی رو ایجاد بکنه و یک خسارت عمدی رو ایجاد بکنه و خود اون شرکت هم دقیقاً اون ما قصده وقع، همون چیزی که قصد کرده اتفاق هم میفته. این یک نوعه. یک نوع هم هستش که خسارت عمدی که یک ربات برخلاف میل ارباب بیگناهش اصطلاحاً میگن، یعنی اصلا اون ارباب و سازنده در ذهنش و مخیلش هم دنبال تخریب نیست، اساسا خود ربات دوچار یه نقص سیستمی میشه، دوچار یک اشکال دستوری میشه و میره به سمت تخریب عمدی. بله. اینا 3 صورته که در صورت اول ما نمیتونیم مجازات رو منتسب کنیم به شخصیت حقیقی یا حقوقی فرماندهندش که حالا یا شرکت یا یه مهندسیه یا یه سازندهیه. چرا؟ چون ما قصده لم یقع و ما وقع لم یقصد. ارتباط بین مباشر و سبب قطع میشه، خود مباشر رو باید مقصر بدونیم که حالا گفتم بیمه ها میتونه اینجا جایگزین و جبران کننده خسارت باشه. دومی که خب خسارتی است که خود اون فرماندهنده داره از طریق ربات انجام میده و ربات هم هیچ تحلیلی نداره. اینجا دقیقاً عمد منتسب است به سبب و سبب اقوا از مباشر است که همون سازنده هست، نه حتی اگر قصدش هم نداشته باشه. چرا؟ دنبال تخریب نبوده باشه. نه در این دومی شرکت قصد تخریب رو داره و دقیقاً هم همون اتفاق میفته. یعنی ما قصده وقع، هیچ مشکلی هم اتفاق، یعنی هیچ مشکلی هم بر نمیخوره. اینجا دیگه اون ربات هیچ تقصیری نداره و اون شرکت سازنده مقصر است و عنصر عمد به اون ملحق میشه و سبب اقوا از مباشر میشه اینجا. مرحله سوم که خسارت عمدی یا همون تخریب عمدی رو ربات انجام میده، اصلا سازنده او قصد تخریب ندارد، یعنی اینجا فقط خود ربات هست که مقصر است. حالا باید برای این ربات چه مجازاتی در نظر بگیریم، چه مسئولیتی در نظر بگیریم، یه بحث دیگه است که من عرض کردم مبتنی بر اون بحث قبلی ماست که چه شخصیتی بر او در نظر بگیریم و پیشنهاد من بود که اینجا بیمه های مسئولیت رو در نظر بگیریم برای جبران خسارت. یه نوع مجازات های جدیدی هم برای اینا در نظر بگیریم، یک زندان هایی برای اقدامات تربیتی و کنترلی ربات ها. یعنی به نظر شما شدنیه چنین؟ بله، امکان پذیره، چیزی دوری نیست. اتفاقا در آینده نزدیک ما رو در دنیا خواهیم داشت که یک سری سلسله مجازات های تنبیهی برای ربات ها و محرومیت های برای ربات ها، چون اینا نمیتونن با انسان ها، ربات هایی که دارای تحلیل باشن، تجزیه و تحلیل باشن. بله رباتی که دارای تجزیه و تحلیل باشه. رباتی که دارای تجزیه و تحلیل نیست اصلا مجازاتش از نظر فلسفه حقوق هم درست نیست، چون اون هیچ قصدی نداره که ما بخوایم بر او مجازاتی رو بار کنیم. اون صرفا یه آلت و یه رباته، یه ربات بی تقصیر اصطلاح. بسیار متشکرم، ممنونم آقای دکتر سخاوتیان. این جرایم عمدی رو که شما از نظر فقه اسلامی بیان کردید، آیا میتوان به هوش مصنوعی هم این چنین جرائمی رو منسوب کرد یا خیر؟ ما برای اینکه ببینیم میشه آیا بهش منتسب کرد یا نه، یه نگاهی به سیر تاریخی هوش مصنوعی بندازیم. در اوایل تولد واژه آرتفیشال اینتلیجنس یا همون هوش مصنوعی،
که از کالج دارتموث و سال 1956 مکارتی مطرحش کرده بود، در اون مقطع زمانی هوشمندی رو به محاسبه گری معنا کرده بودن. اگر ما بگیم هوشمندی یعنی محاسبه گری، بله، هوش مصنوعی دارای هوشمندی هست و محاسبه میکنه، خیلی سریع با قدرت ضرب سنگینی رو برای شما حل میکنه. بله. ما اگه هوشمندی رو به این محاسبه گری معنا کنیم کاملا درست، دارای هوشمندی هست، دارای اختیار هست، دارای تحلیل هست و در عین حال شما میتونید افعال رو بهشون منتسب کنید. اما سوال بزرگ ما، علامت سوال بزرگ ما اینجاست که آیا هوشمندی یعنی محاسبه گری؟ این که من فقط حالت ریاضیاتی بتونم محاسبه کنم یا بتونم بین اطلاعات و داده ها با الگوریتم ها و روابط خاص ریاضیاتی ارتباط برقرار کنم یا حتی از سیستم پرسپترون ها استفاده بکنم بین اینها ارتباط برقرار کنم، آیا این به معنای هوشمندی است؟ وقتی که جلوتر میاد هوش مصنوعی دورش، حالا من نمیخوام سیر تاریخی هر سال چه اتفاقاتی افتاد نمیخوام وارد بشم چون اگه بخوایم بگیم زمان طولانی میشه. وقتی که به 2010 به بعد میرسیم دیگه تعریف هوشمندی عوض میشه. هوشمندی رو صرفاً به فضای محاسبه گری اطلاق نمیکنن، یعنی خود پژوهشگران عمق بیشتری رو پیدا میکنن. یه مثال میذارم تا این مطلب بهتر جا بیفته. من کنار بخاری ایستادم فصل زمستان، حواسم نیست، دستم به بخاری وصله، یک لحظه میسوزه. من چیکار کردم؟ گفتم که اومدم صغرا کبرای منطقی چیدم، 2 تا 4 تا کردم. چیکار کردم که دستم رو کشیدم؟ میبینم همین که دستم در موقعیت سوختن قرار میگیره، جسم من یک دفعه عکس‌العمل نشون میده و خودش رو از بخاری دور میکنه. این عمل رو همه میگن هوشمندانه هست، ولی محاسبه ریاضی روش انجام ندادم، خودش کشیده شد. لذا معنای هوشمندی تغییر میکنه. حالا سوال اینجاست، آیا هوش مصنوعی هوشمندی به معنای اول رو میخواد به دست بیاره یا هوشمندی به معنای دوم رو هم میخواد به دست بیاره؟ در معنای اول هوشمندی محاسبه گری بود، این همه اون چیزایی که ما در ریاضیات و ماشین حساب و امثال اینها میدیدیم و روابطی که بین داده ها برقرار میکنه. این فضای محاسبه است، محاسبه ریاضیاتیه و شما میبینید که تمام این داده ها رو به زبان ریاضی تبدیل میکنیم تا پیاده بشه. اما سوال اینجاست، به این معنا ما میگیم هوشمندی یا به معنای دوم؟ در معنای دوم ما یک مدبری داریم، تدبیر میکنه، قوه مدبره داریم. در فضای غرب اینکه این قوه مدبره به چی تعلق میگیره جای بحثه. اونجا در فلسفه ذهن سوال میشه که ذهن چیست، مغز چیست، برین چیست، مایند چیست. ترجمه فارسیشو محبت کنید برای شنوندگانمون بفرمایید. مایند میشه ذهن، برین میشه مغز. بله. اینا چی هن؟ خب در اینجا چند تا دیدگاه اصلی شکل میگیره. برخی ها میگن که ذهن چیزی فراتر از مغزه، برخی ها میگن ذهن همان مغزه، برخی ها هم میگن که ذهن حاصل فعالیت مغزه. دیدگاه متفاوتی وجود داره. بله. ما در نگاه فلسفی خودمون، حالا میشیم اینا رو با هم بحث هم میتونیم بکنیم که از نظر فلسفی بگیم درستن یا غلطن، همه اینها در جای فلسفی بحث شد و در اونجا مشخص میشه که ذهن فراتر از مغزه. مغز صرفاً ابزار معده، همانند چشم که اطلاعات رو جمع آوری میکنه، مغز هم یک معده تو طبقه بندی کردن و دسته بندی کردن های اطلاعات. بله. ذهن فراتر از اونه. ذهن به نفس انسان تعلق میگیره، اون قوه مدبر در نفس انسان شکل میگیره. خب اگر هوش مصنوعی دارای این قوه تدبیر باشه، خود به خود دارای توانایی قصدیت هم خواهد شد. اگر دارای این قوه مدبر نباشه، دارای توانایی اون قصدیت هم نخواهد شد. یعنی افعالش اختیار خودش نیست، اختیار کس دیگه‌ایه که اون تدبیر این رو بر عهده داره. کما که در جلسه گذشتم به این مسئله اشاره کردیم.
بسیار متشکرم آقای دکتر. اجازه بفرمایید یه لحظاتی رو از اتاق فرمان بگیریم و برگردیم و ادامه بحث رو با شما عزیزان داشته باشیم. فقه تئوری واقعی اداره انسان از گهواره تا گور هست. ولی فقیه در همه صور ولایت دارد. فقه در عرصه حقوق، اقتصاد، سیاست، فرهنگ و اجتماع. در برنامه فقه پویا. صدای من رو از رادیو معارف میشنوید. با برنامه فقه پویا همچنان با شما خوبان هستیم. پیرامون موضوع بررسی فقهی و حقوقی ابعاد گوناگون هوش مصنوعی بحث و گفتگو میکنم با مهمانان محترم حاضر در استودیو که این موضوع رو مورد بحث و کنکاش قرار میدیم. جناب آقای دکتر اندلیب و جناب آقای دکتر سخاوتیان که مهمان این برنامه ما هستند. تا الان پیرامون جرائم عمدی هوش مصنوعی صحبت کردیم و گفتیم که اصلا جرائم عمدی از نظر حقوق مدنی و فقه اسلامی به چه چیزهایی اطلاق میشه. در ادامه بحث جناب آقای دکتر اندلیب این سوال از شما دارم که شرایط تحقق جرم عمدی در هوش مصنوعی چه چیزهایی هست؟ بله، در هوش مصنوعی خب ما اگر بخوایم اون جرم رو منتسب به سبب بکنیم، خب اون شرایط عام مسئولیت کیفری باید داشته باشه، مثل که اون سازنده بالغ باشد، عاقل باشد، مختار باشد. و از نظر رفتار هم باید اون رفتار، حالا یا رفتار نوعاً کشنده و نوعاً در جنایت استفاده بشه، یا اینکه قصد جنایت باشه، و یا اینکه نسبت به یک فرد و گروه خاصی این قضیه اتفاق بیفته که نسبت به اونها اون رفتار نوعاً کشنده است، مثل افرادی که دارای بیماری‌های خاص هست. اما پس این شرایط کلی تحقق جرم عمدی از منظر قانون ایران. در مورد اینکه در سایر نظام‌های حقوقی چگونه نگاه میشه، ببینید ما یک قطعنامه‌ای داریم در سپتامبر 2006 که یک کمیسیون بین‌المللی الکترومغناطیس تشکیل شد و اونجا بحث جرم و بحث مجازات رو برد رو مسئله ریسک، که اگر شرکتی، اگر شخص حقیقی یا حقوقی یک محصولی رو داره تولید میکنه در حوزه الکترونیک، باید این خسارت‌ها و اون پیامدهایی که این محصول داره رو یک جبران کنه، دو باید ریسک و خطرپذیریش هم بسنجه. یعنی چی؟ به تعبیر خودمون برای اینکه در هوش مصنوعی تطبیق کنیم، اون شرکتی که میخواد فرآورده‌های مبتنی بر هوش مصنوعی داشته باشه باید ببینه که درصد ریسک و خطا اینا چقدره. این ربات‌هایی که درست میکنه چقدر ممکنه که به افراد زیان بزنه، چقدر ممکنه جنایت انجام بده، چقدر ممکنه به دیگران خسارت عمدی وارد کنه. اینو باید بررسی کنه. بنابراین اینها در چند تا سطح اومدن یک نوآوری هایی داشتن. یکی اینکه در سطح قضایی گفتن ما به جای اینکه بار اثبات رو بذاریم رو دوش شاکی، بار اثبات رو میذاریم رو عهده متشاکی. من مثال بزنم، یک پرونده بین‌المللی ما داشتیم که نیوزیلند علیه فرانسه به خاطر اقدامات هسته‌ای در اقیانوس آرام شکایت میکنه در دیوان بین‌المللی دادگستری. اونجا به جای اینکه نیوزیلند دلیل بیاره که آقا من به چه دلیل شکایتم هست، ادله من چیه، بار اثبات رو انداخت رو گردن فرانسه. گفت فرانسه تو اثبات کن که فعالیت‌هایی که داری در اقیانوس آرام انجام میدی فعالیت‌های مخرب محیط زیستی نیست. میگن دقیقاً ما این کارو در هوش مصنوعی انجام بدیم، بگیم آقا قرار نیست حتما اون کسی که خسارت دیده دلیل بیاره، باید اون شرکتی که اینو ساخته اثبات کنه این ربات‌های مبتنی بر هوش مصنوعی بدون ضرر هستن. اثبات بی ضرر بودن اینها رو که حالا در نظام جدید ما میگیم استانداردهای چنگانه رو باید طی کنه، آزمون‌های چنگانه رو باید طی کنه و به این اطمینان برسه شرکت که این ربات من غیر مضر برای افراد جامعه. دوم، در سطح نظارتی وقتی ما یک جرمی رو در جامعه میبینیم باید ببینیم که در سطح نظارتی آیا کوتاهی شده یا نه. این جزو شرایط تحققه. حالا ما در ادبیات خودمون میگیم ترک فعل، یعنی باید ببینیم آیا کسی مسئولیت خودش را کوتاهی کرده است یا نه.
که ممکنه اینجا نهادهای ناظر بر حوزه جامعه مثل نهادهای امنیتی، نظارتی، انتظامی، اینا هم در تحقق یک جرم نقشی داشته باشن و اینها باید مسئولیتشون روشن بشه. پس یک سطح هم سطح اداریه، یک سطح هم سطح تقنینه که ما وقتی میخوایم جرمی رو برای هوش مصنوعی در نظر بگیریم، جرایم عمدی، خب باید یک تقنین متناسب با اونها رو در نظر بگیریم. نمیتونیم یک تقنین نامتناسب در نظر بگیریم. و بعدیش هم بحث سطح سیاسیه، یعنی در حکمرانی یک حکمرانی خردمندانه برای هوش مصنوعی داشته باشیم در یک پازلی که با حوزه تقنین در ارتباط است، با شرکت‌ها و مؤسسات خصوصی در ارتباط است و نهادهای امنیتی و انتظامی هم بر این مسئله نظارت دارن که کمترین وقوع جرم رو ما در جامعه داشته باشیم. جرائم کیفری مبتنی بر هوش مصنوعی با این پازلی که من عرض کردم میشه به حداقل برسه و اگر جرمی از سیستم‌های دارای هوش مصنوعی به وقوع پیوست، ما باید 4 تا حوزه رو دوباره نگاه کنیم، ببینیم حوزه حکمرانیمون چگونه است، حوزه تقنینمون چگونه است، حوزه مسئولین و نهادهای امنیتی و نظارتی و حوزه شرکت‌های سازنده. این 4 عامل مؤثر و مهمن. خب البته خود اون فاعل و مباشر که اون دستگاه مبتنی بر هوش مصنوعی هست، با اون تفاوتی که من عرض کردم که آیا خودش تصمیم میگیرد یا نمیگیرد، هم خودش باید مسئولیتش رو جداگونه بحث کنه. بسیار متشکرم و ممنونم. جناب آقای دکتر سخاوتیان، از نظر فقه اسلامی شرایط تحقق جرم عمدی در هوش مصنوعی چیست؟ من قبل از اینکه به پاسخ حضرت عالی بپردازم از بیانات برادرمون جناب آقای اندلیب استفاده بکنم. تمام مطالبی که ایشون فرمودن اگر لازمش رو استخراج بکنیم، این میشه که هوش مصنوعی خودش اختیاری نداشته که جرمی از دست بده. باید بریم سراغ اون شرکت سازندش. یعنی ما از اول بحثمون همین داریم میگیم هوش مصنوعی به ما هو هوش مصنوعی اصلا توانایی انجام جرم نداره، جرمی ازش بهش منتسب نمیتونه بشه. ما یه تفاوت نظر داریم آقای دکتر که در اون هوش مصنوعی قوی ما میگیم خود این هوش مصنوعی میتواند تحلیل‌هایی داشته باشد و میتواند رفتارهایی داشته باشد. به خاطر همین من اون تقسیم بندی رو عرض کردم که سازنده هوش مصنوعی اراد A ولکن دستگاه هوش مصنوعی خراب میکنه B و D و C و، یعنی خودش اومده یه تحلیلی کرده، فقط هم اختلال سیستمی نیست بلکه اومده تحلیل جداگونه کرده، میگه الان به نظر من B و D و C مضرن. اینو حالا هرچند در فضای هالیوود و فیلم ها داریم، ولی یه واقعیتی است که ممکنه هوش مصنوعی خودش یک شیئی رو مضر تشخیص بده، اقدام به کشتن اون بکنه، در حالی که سازنده او اصلا همچین چیزی رو اراده نکرده. خب آقای دکتر من کمکتون بکنم. این بحث هوش مصنوعی قوی و ضعیف تو دهه 50 60 اون موقع جان سل مطرحش کرد، بعد در یه دورم همه پذیرفتنش، الان تقریبا جا افتاد، خیلی دارن این حرفو میزنن، مال اون دور است. ولی وقتی که به دورای بعد میرسیم تقریبا میبینیم که اندیشمندان عرصه هوش مصنوعی به یک فضای دیگه‌ای وارد شدن. اون فضایی که جان سل تعریف کرد رو قبول ندارن. اینکه واقعا هوش مصنوعی قوی در آینده رخ میده و شکل پیدا میکنه تنها در یه صورت امکان داره، اونم اینه که دانش بشر به قدری بره بالا بتونه اون کلان داده ها چه از حیث اطلاعاتیش چه از حیث ساختاری و الگوریتمیش به همه اینها مسلط بشه از همه حیثیات، هیچ جای شبهه‌ای نمونه. اگه یک جای خلایی بمونه هوش مصنوعی قوی نمیتونه هیچ وقت شکل بگیره و شبیه انسان عمل کنه. این شرایط خاص خودشو داره. یعنی لازمش چیه؟ شما همه اون چیزی که در کیهان هست رو هم باید اطلاع پیدا کنید تا بتونید کلان داده رو شکل بدید و اون کلان داده هیچ وقت پدید نخواهد اومد. بله ما در حیث محاسبه‌گری، در حیث رشد و تکامل هوش مصنوعی رشد خواهد کرد، تکامل خواهد یافت، ولی هر چقدر هم که بالا بره در نهایت دستیار انسانه، نمیتونه بر نفس انسانی مسلط شه. این یک قید خیلی مهمیه، بر نفس انسانی نمیتونه مسلط بشه. اگر هم خواستید توی جلسه مستقلی اصلا میشیم درباره همین صحبت میکنیم.
این که من یه چیزی که هیچ وقت نمیتونه تحقق پیدا کنه به عنوان یک انسان به شخصیت بدم، نه، این امکان پذیر نیست. خود شما هم در توضیحتون چی گفتید؟ گفتید که ریسک پذیری رو اون شرکته باید تنظیم بکنه. چرا گفتید اون شرکته؟ به خاطر اینکه این هوش مصنوعی شخصیت مستقل نداره، وابسته به اون شرکته. یعنی همین حرف شما بیان کردید ریسک پذیری نشان دهنده اینه که این هوش مصنوعی خارجی به عنوان یک هوش مستقل، به عنوان یک شخص مستقل هیچ وقت اصلا نمیتونه اراده فعل بکنه. ارادش به چی تعلق میگیره؟ به اون شرکتی که درستش کرد، یا به اون انسانی که درستش کرد، یا نه در مرحله درست کردن و طراحی و بهینه سازیش همه چیز درست بود، اون کاربری که ازش اومد استفاده کرد، اون کاربر بعد استفاده کرد. یعنی تمام این جرائم میره سراغ اون سبب. این مباشری که در اینجا هست ضعیفه، کما که ما در یک جلسه مستقل در مورد سبب مباشر هم صحبت کردیم. با این توضیح که بنده دادم، جرائم عمد تنها در صورتی به هوش مصنوعی اتصاف پیدا میکنه، میتونیم بهش نسبت بدیم که این هوش مصنوعی من بتونه فعل اختیاری ازش سر بزنه، و تا زمانی هم که نفس انسانی پیدا نکنه فعل اختیاری ازش سر نخواهد زد. هوش مصنوعی کامل خواهد شد، قدرتی بیش از این خواهد یافت، در زندگی انسانها نقشی بیش از این ایفا خواهد کرد، ولی در همه حالتها امتداد وجود انسانه و هیچ وقت نمیتونه برتر از وجود انسان شه. بسیار متشکرم و ممنونم از بحثی رو که امروز مطرح شد. به نظرم بحثی بسیار جذابی بود و فکر میکنم که شنوندگان عزیز ما هم همین نظر رو داشته باشم. آقای دکتر اندریب و آقای دکتر سخاوتیان در خدمتشون بودیم. ما در این برنامه اومدیم پیرامون مباحث حقوقی و فقهی هوش مصنوعی با موضوع خاص جرائم عمدی هوش مصنوعی صحبت کردیم و گفتیم که اصلا جرائم عمد از نظر حقوق مدنی و از نظر فقه اسلامی به چه چیزهایی اطلاق میشه و اینکه شرایط تحقق جرم عمدی در هوش مصنوعی چی هست. و اینجا مطرح کردیم که چون افعال مختلفی ممکنه که از این هوش مصنوعی سر بزنه، نگاهمون نسبت به جرائم عمد هوش مصنوعی متفاوت خواهد بود و از نظر فقهی هم گفتیم که زمانی که فعل اختیاری بتواند یک هوش مصنوعی انجام بدهد، اون وقت است که ما میتونیم به هوش مصنوعی جرم عمدی رو منسوب بکنیم. خیلی متشکرم. میدونم برای شما شنوندگان عزیز و محترم هم سوالات زیادی وجود داره در این باره. انشالله که بتونیم در برنامه‌های آینده پیرامون این مبحث و موضوع بحث و گفتگو کنیم.